فقط نگرانم که قند خون مامان خیلی بالا رفته. اما چرا؟ مامان که اصلا سمت شیرینی هم نمیره. آبجی، قند خون از شیرینی نیست، از نگرانیه. و اون خاله بتولت که هست، به خاطر حرفای اون اینجوری نگران شده. این نتیجه حرفای اونه. تو هم هر چی میشه به اونا ربط نده. قند خون و فشار خونش همینجوری یهویی بالا رفته. منم نمیدونم باید چی کار کنم. آبجی، یعنی راه حلشو میخوای توی گوگل پیدا کنی؟